بسم الله الرحمن الرحیم. اپلیکیشن چت آن AI. بعد از اینکه این اپلیکیشن رو نصب کردید، آیکونش به این شکله. روی آیکون کلیک میکنید. الان شما میتونید این قسمت میتونید سوالات خودتون رو مطرح کنید. به عنوان مثال من مینویسم که چرا باید نماز بخوانیم. خب حالا هر سوالی که شما داشته باشید فرقی نداره، سوال دینی، مذهبی، روانشناسی، خانواده، مشکلات دانش آموزان، هر سوالی که امکان داشته باشید مطرح بکنید و به شما پاسخ میده. خب الان به عنوان مثال من میخوام عبادت و پرستش رو برام بیشتر توضیح بده. بهش میگم که عبادت و پرستش را بیشتر برام توضیح داده. خب ببینیم کامل دوباره برگشت و اون قسمت عبادت و پرستش رو براتون بیشتر توضیح داد. خب و اگر بخواید این متن رو کپی بکنید، این گزینه رو میزنید. اگر بخواید این متن رو جایی به اشتراک بذارید، گزینه شیر رو میزنید و به همین صورت میتونید با این هوش مصنوعی فوق‌العاده کار کنید. این هوش مصنوعی چت آن AI که این هوش مصنوعی باشه امکانات خیلی زیادی در اختیار یک مربی میتونه قرار بده. به عنوان مثال شما از یک صفحه کتاب ریاضی عکس گرفتید و الان میخوان به این هوش مصنوعی بدید، بگید که این مسئله رو برام حلش بکن. به عنوان مثال ببینید مثلا این صفحه رو، این مسئله ریاضی رو با گوشتون عکس گرفتید، الان میخوان به هوش مصنوعی بدید، بگید که خب این مسئله ریاضی رو برام حل بکن. خب وارد اپلیکیشن چت آن AI میشیم و از این گزینه الان میخوایم استفاده بکنیم. گزینه رو کلیک میکنید و بعد این گزینه کاستوم رو کلیک میکنید. الان شما میخواین که عکس رو که با گوشتون گرفتید به این هوش مصنوعی بدید و از هوش مصنوعی کمک بگیرید. ببین الان اینجا کلیک میکنیم و این گزینه رو، این عکسی رو که با گوشمون گرفتیم رو با هوش مصنوعی میدیم. کلیک میکنیم روش. خب ببینیم الان عکس اونجا اومد، عکس آپلود شد و الان ما از این هوش مصنوعی میخوایم که مسئله را برامون حل کنه. مسئله را حل کن. خب الان هوش مصنوعی میاد طبق این عکسی که بهش داری این مسئله رو براتون حل میکنه. حالا هر سوالی میخواد باشه، سوال دینی باشه، مذهبی باشه، شیمی باشه، فیزیک باشه، فرقی نداره.